یا برابر چطورت؟ خوش اومد به ویدیو. اومدیم با آموزش تنظیم کردن دسته کامپیوتر بر روی بازی پرو ایو 10 ساستر PS 16 2016. اومدیم با تنظیم کردن دسته روی بازی PS 16. شما ابتدا بر روی بازی کلیک راست کرده و اوپن فری اینکنسون رو زده و تو صفحه باز شده ستینگشون میزنید و همچین صفحه واسهتون باز میشه. کیبورد رو تنظیم میکنی و کنترل بعدش. کنترل اکثرا عادیش پاس، ضرب پاس، مربع شد. خب این عادیش. من دستمو کاملا تنظیم کردم و بسیار ازشم راضیم. بعد وقتی هم میخواید دست اضافه کنید دستتون تنظیم کنید. الان مثلا این الان مربع خب با مثلث منه، میرم اینجا روی مثلث کلیک میکنم، مثلث رو میزنم، مربع الان نداره، جای مربع خالیه، روی مربع کلیک میکنم و مربع دستمو میزنم. الان من اگه ضرب رو بزنم، مربع رو بزنم، مثلث رو بزنم، دایره رو بزنم، میارم. و اگر هم بخواید دسته اضافه کنید ابتدا باید کنترل رو زده باشید روی دسته 2 و اینجا. بعد که کنترل تو رو بزنید، بعد اینجا اینو بزنید، اینو بکشید پایین بزنید، یه دونه این همچین چیزی داره که این دسته منه. خب دسته اولی. خب بعد واسهتون قشنگ کار میکنه. بعد که زدید میچینید واسه خودتون. بعد اینجا هیچی، اینجا هیچی. بعد مثلا رفتید داخل بازی PS 16 خیلی لگ داشت، خب میرید روی این کلیک راست میکنید و پروپارتیز رو میزنید همینجوری. خب سیستمتون میبینید چطور بیته. خب هیچی با اون کاری نداریم، وارد کنترل پنل میشیم. نه این رو میزنیم، بعد وارد ستینگ میشیم. بعد که وارد ستینگ شدید اینو میزنید. اینو میزنید سیستم. بعد که سیستم رو زدید اینجا بهتون میگه الان واسه من 1280 ضرب در 720. بعد اینجا 1080 ضرب در 720. من روی 1152 ضرب در 720 زدم که سیستم هم باگ نخوره، چون این مود واسه خود PS. بعد همین بود دیگه. امیدوارم خوشتون اومده باشه از ویدیو امروز. لطفا تا یه ویدیو بعدی ویدیو ما رو لایک کنید، دنبالمون کنید، خوشحال میشیم. کامنت بذارید. ممنون میشم ازتون. گود بای. چی بایسته نفهمیدم. باش اینم باش حتما لایک کنید. گود